و باز هم سلام دوستای گلم. به نظرتون اگه یه ابزار یا هوش مصنوعی باشه که بتونید جزوه های استاد، صدای استاد، فیلم استاد که سر کلاس گرفتید یا رفرنسی که استاد داده که برید مطالعه بکنید رو براتون مطالعه بکنه و در نهایت و مهمتر از همه رایگان باشه و بتونید ازش سوال بپرسید درباره اون مبحث ها، براتون خلاصه نویسی بکنه، نکته نویسی بکنه و آخر همه بتونه ازتون کویز بگیره، خفن بود مگه نه؟ پس من هوش مصنوعی خفن نوتبوک LM رو معرفی میکنم با شعار سختش نکن برا خودت، هوشمندانه تر فکر کن. بریم سراغ این هوش مصنوعی. از این قسمت وارد میشید. شما میتونید بی نهایت نوتبوک های متفاوت رو داشته باشید. از این قسمت یکی جدید ایجاد میکنین. وقتی وارد نوتبوک میشیم قسمت سورس رو برامون پیش‌فرض باز میکنه که سورس هامون رو آپلود بکنیم. اینجا یه محدودیت 50 تایی داریم که 50 تا سورس میتونیم بهش پاس بدیم. توی این قسمت فقط تعداد مهمه، یعنی شما یک PDF یک صفحه‌ای یا 100 صفحه‌ای یا 1000 صفحه‌ای آپلود بکنید، یک سورس در نظر گرفته میشه. یک ویدئوی 1 دقیقه یا 100 دقیقه‌ای هم یک سورس در نظر گرفته میشه. توی این قسمت فایل هامون رو آپلود میکنیم که میتونه PDF، تکست، مارکداون و آدیو حتی باشه. من الان از درس شیرین تجاری ساز محصول 2 تا آپلود میکنم و چون ممکنه مطالعه جزوه هام چند دقیقه طول بکشه ویدیو رو الان استاپ میکنم و دوباره بعد برمیگردم. زمانی که جزوه های شما مطالعه شد به صورت چک در میاد و قسمت چت شما یه سری خلاصه نویسی براتون میاره و تعداد سورس شما رو مینویسه. بریم یه سوال ازش بپرسیم. چطور میدونم محصول جدید خودم رو تجاری کنم؟ میبینید که خیلی راحت در عرض چند ثانیه پاسخ رو از داخل جزوه پیدا کرد و برام برگردون. فقط تنها مشکلی که وجود داره اینجا چپ به راسته و به راحتی شما میتونید از این قسمت کپی بکنید و داخل هر جای دیگه که خواستید مثلا داکیومنت، ورد یا هر جای دیگه میتونید قرار بدید. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی با لایک به همون انرژی بده و اگه میخوای ویدیوهای بعدی و ترفندهای بعدی رو از دست ندی حتما دکمه حساب رو بزن. بریم سراغ قسمت بعد یعنی استودیو. فقط تنها مشکلی که این قسمت استودیو داره اینه که فقط به زبان انگلیسی موجوده، ولی به نظر من مشکل خاصی نیست و شما میتونید تکست هایی که بهتون میده رو به راحتی ترنسلیت کنید. بریم سراغ قسمت اول، کانورسیشن، که میتونید از این قسمت استفاده کنید و یک کانورسیشن از داخل اون مطلب یا جزوه شما به صورت 2 نفره ایجاد میکنه. از این قسمت ایگنور میکنیم و میریم سراغ قسمت بعد، نوت. شما میتونید نوت هایی که خودتون میبینید اهمیت بیشتری داره رو کپی و داخل اینجا پیست کنید. به عنوان مثال من این قسمت تحقیق ها و اقدامات رو داخل اینجا پیست میکنم و ذخیره برام به صورت یه نوت اینجا اضافه شد. قسمت بعدی راهنمای مطالعه که میتونه چند تا سوال براتون جنریت بکنه و شما رو محک بزنه. وقتی کلیک میکنیم چند ثانیه طول میکشه تا فایلش برامون جنریت بشه. وارد فایل میشیم. اول از همه یک کویز با 10 تا سوال و بعد از اون انسر کی ها رو بهتون داده. توی قسمت بعد سوالات تشریحی رو داده و پاسخشون. وارد قسمت بعد میشیم، خلاصه نویسی داکیومنت. چند ثانیه صبر میکنیم تا برامون فایلش جنریت بشه. وارد فایل میشیم. اول از همه یه سامری برامون گذاشته، فصل بندی کرده برامون، حتی یه سری نقل قول و در نهایت نتیجه گیری از جزوه شما. قسمت بعد سوالات متداول که مشخص میکنه جزوه شما رو به صورت کامل خونده و به سلیقه خودش یه سری سوال طراحی کرده و جوابش رو هم زیرش نوشته که شما میتونید به راحتی تمام این سوالات رو کپی کنید و هر جایی که خواستید ترنسلیت بزنید و در نهایت میتونید به سورس هاتون اضافه کنید. و به عنوان قسمت آخر تایملاین رو داریم. بعد از جنریت واردش میشیم. قسمت تایملاین بیشتر برای ویدیوها و صداها کاربردیه
ولی اینجا بر اساس PDF ما بررسی کرده که ایونت ها داخل اون PDF تجاری محصول چجوری پیش رفته و جزوه ما رو فازبندی کرده به 5 فاز مختلف و در نهایت یه خلاصه بیو از کل جزوه ما برگردونده. اگه این ویدیو برات کاربردی بود حتما به دوستاتم معرفی کن تا اونا هم بتونن از این ابزار خفن استفاده کنن و see you around.